رب العالمین در جاهای زیاد ما را امر کرده است برای نماز خواندن. اقیم الصلاة، رب العالمین ما را امر کرده است که برپا بدارید نماز را، بخوانید نماز را. آیا نماز چیست برادران عزیز؟ شاید مردم فکر کنند که نماز همین خم شدن و راست شدن است، فقط سجده کردن و رکوع کردن است. اصل نماز صحبتی به پروردگار است، رازی به خدا است. وقتی که شما از زبان مؤذن ها میشنوید که حی علی الصلاة، حی علی الفلاح، معناش این است که بیا به سوی نماز، بیا به سوی نجات، بیا به سوی راز و نیاز به پروردگار. پروردگار شما را به زبان مؤذن ها دعوت میکنه، امر میکنه که بیا با من صحبت کو، بیا با من درد دل بگو، بیا تو بنده من هستی، با من صحبتی یعنی محرمانه داشته باش. اما انسان بی نماز نمی آید، این دعوت خدا را قبول نمیکنه. یک کارگر حکومت را دعوتش کنه، همون لحظه گفته که شجاع حاضر میکنه. یک انسان او چسکوای فریادش کنه، همون لحظه خودش در نزد او حاضر میکنه. اما الله رب العالمین با او عظمت و جلال و بزرگیش برای یک بنده عاجزی ضعیفی محتاج دعوت میکنه، میگه بیا با سوی نماز، بیا با سوی بندگی من. این شخصیت به گردن نمیگیره، امر خدا را به جا نمیاره. رب العالمین فایده های نماز برای ما بیان کرده است. میفرمایند اقیم الصلاة ان الصلاة تنها عن الفحشاء والمنکر. نماز را ادا کنه، نماز را برپا بداره، نماز شما را از فحشا و منکر منع می‌داره. نماز بخوانه، نماز شما را از فاحشگی، از زناکاری، از میزدگی، از یعنی دیگر نوع گناهایی که امروز درد جامعه مسلمان ها شده است، نماز شما را باز می‌داره. این همه ناپاکی و بد اخلاقی که در جامعه پیدا شده است برادران بزرگوار از روی بینمازی هست، از روی ناپاکی هست. نماز انسان اصلاح میکنه، نماز انسان نورانی میگردانه. چراغی خانه گور از نماز است، دو چشم و روی پر نور از نماز است. تنها نماز است که نورت میبخشه برادر بزرگوار. جناب پیغمبر گفتن نماز روشنایی چشم من است، نماز نور بخشنده چشمان من است.